که تو रेडियो زایدان کجا عہده سر بیت کجا سالا جوائن کوتاهی تو شده که مثلا रेडियो من در سال 1353 شمسی بله ملک توقی که شما ایزانه جو ایشی تهران سربازات ما یه روچی شدتیم مرحوم سیدی لولا حاجی کریم بخشنی که وقتی نماینده مجلسات آقای توقیات و ما 3-4 نفر تین بودم رفتیم عبدالکریم سیدیات محمد علی تاجداریات من تو غلام رضا حسین برود کن لندن جمال زیاد عبدالغفور 4-5 نفر توقی زمانیت که رادیو بلوچی بغداد رخ کرده مسکنتیات مردم مسکنتی اکبر بارکزایی و اون کسایی که جاش رادیو تلویزیون توقعی بحث بودگد که بلوچستان رادیو ضعیفه تلویزیون هم ضعیفه و این خطر هستن که رادیو بلوچی بغداد و رادیو بلوچی کابل که وقتی مارکسیستان یحتگمون رو کار ایشان سبب بیبی که هنگه مارکسیست نیحتگدن ولی رادیو کابل از زمان داود خان به بعد خیلی قوی برخورد کرد به زبان بلوچی گلد رادیو تلویزیون آزمان ای بحث بودگد که بریشی که رادیو بغداد و رادیو کابل اثر میلی رو بلوچان ایرانی بلوچان گلد لازمه که پوشش رادیویی ببید به زبان بلوچی پوشش اما منصوبا ایوات کار ایرانی و پاکستانی ہے انگریزی سرتر پامی اما منصوبا چیزی ہے نا انگریزی تو بسان که ما سرپت باهو گلد این بحث بوده در سطح بالا حکومت که لازمه که هم تلویزیون عربی بودن هم رادیو عربی گسترش پیدا بودن 4 مرکز جدید غیرش از زایدان تصویب بدن یکی چابهار این کمی رادیو هستن که ایشی طراحی بودد برای خارج از کشور اینگه هم هستن رله کن تهران یکی برای ایران شهر یکی برای ساراوان، یکی برای خاش، یکی برای زاوال زاهدان مرکزیتی هستن این تصویب دارم وشان نیرو لوتید که بلوچی گسترش بدن برای ایران شهر 7 ساعت برنامه پیش بینی میتون طرحی شد که 7 ساعت بلوچی بودن برنامه ریزی بینی برای تلویزیون یک بالونش در کوبیرک او دا یارد به صلاح کوریان تا پیمانکارش یارد نصبش کنم تا محاسبات آیان با شرایط جوی ادام جور در نیام بعد این مدت طوفان بود لور یحت و گوهدی آیر بین ما بعد دیگه شما به صلاح دنبالی نرفتن اولا پدا تصمیم میشه بود که زمینی کار بکنن یعنی رله های زمینی در بلوچستان کار بکنن کوه های مختلف جاهای مختلف همه حالتی که انو هستن بالون برنامه شکست ما چند نفر استخدام بودیم که بیاییم در زاهدان کار بکنیم ولی اولی کار ستادی کار تهران بود ما 6-7 نفر بیشتر نتیم من تو عبدالکریم سیدیات آقای توقیات من لوگیات که پارت تایم چون معلمیت
غلامرضا حسین برد که آیه خبرگزاری فارس کار کو آهم پارتما جمازیت و چند نفر دیگه بودم برنامه سازی بود برای زاهدان یعنی یه سری مسائل بود این کار بگو بده بخیر کار بگی مسائل بود چه گفت و